استایل کژوال ترکیبی از راحتی و شیکیه. این استایل یک شیوه پوشش غیر رسمی و البته محبوب در دنیاست. تیشرت های ساده یقه گرد، شلوارهای جین، کفش های اسپورت، کلاه‌های غیر رسمی، هودی و کاپشن از آیتم های این استایله. افرادی دنبال استایل کژوال میرن که دنبال راحتی و آزادی و زندگی فعال و غیر رسمی هستن. اونا بسیار آدمای انعطاف پذیر و راحتی هستن. در کل افرادی هستن که راحت معاشرت میکنن، آدمای باحالی هستن و دنبال توجه طلبی از طریق استایلشون نیستن. استایل اسمارت کژوال تلاقی بین لباس‌های رسمی و غیر رسمیه. تیشرت‌های یقه‌دار، شلوارهای جین تیره، کفش‌های چرم، استفاده از اکسسوری‌های مناسب، کاپشن یا ژاکت از آیتم‌های این استایله. پیشنهاد من برای افرادی که مشغول به کار توی جامعه هستن و زندگی فعالی دارن یا اینکه مدیر هستن، استایل اسمارت کژواله. افرادی که در روز نیاز به ترکیب راحتی و شیکی در کنار هم دارن. در واقع این استایل مختصری از زیبایی و راحتی برای هر لحظه از روز توه. حالا فکر میکنی با توجه به شغلی که داری و حرفایی که من زدم استایل کژوال مناسبته یا اسمارت کژوال؟